سلام دوستان، وقتتون بخیر. با یک اصطلاح جدید در خدمت هستم. بریم که اصطلاح رو بخونیم، مثالش هم تجزیه و تحلیل کنیم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تو بردی، sen kazandın. sen kazandın. تو بردی. مثالش رو نگاه کن. tamam pes ediyorum. tamam pes ediyorum. sen kazandın. میگه تموم، حل اوکیه، تو بردی. نگاه کن، تمام به معنای تمام، پس اتمک به معنای حالا تسلیم شدن، عقب کشیدن. ایور پسوند زمان حال هست، هم پسوند فعالی برای شخص بن هستش. سن یعنی تو، کازاندن به معنای بردن هست، پیروز شدن هست. دو پسوند زمان گذشته، این هم پسوند فاعلی خاص برای شخص سن هستش. میگه تمام پس ediyorum sen kazandın. یه باشه تسلیم میشم، تو بردی.